الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. به نام خدای بخشنده و مهربان. جز 17 خداوند متعال در سوره انبیا ذکر 17 تا از پیغمبرها رو کرده و خداوند متعال این را ثابت کرده که اینها بشر بودن مثل شما چرا قبول ندارید؟ من فرشته های آسمان را نفرستادم، من چیزی دیگر را نفرستادم، بلکه هل هذا الا بشر مثلکم، من اینا را مثل خود شما برای شما فرستادم. و می گفتن که بشر چطور نبی باشد، این چطور نبی می شود؟ و تعریف بشر یعنی خیلی چیز بزرگی است که ذو عقل باشد و ذو حس و محسوس شود، یعنی دست داشته باشد، پا داشته باشد و جسم داشته باشد و از طرف الله منتخب میشه و فرقش این است که بر او وحی می آید و معصوم است و در نزد خداوند متعال مقامی بزرگی دارد، معجزات دارد و طبیعی است که انسان جاهل و عالم خیلی فرق دارد. اینها عالم بودن و اینها میفهمیدن و منتخب الله بودن و اینها جهال بودن. و بعد خداوند متعال اینجا میفرماید که فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. باز الله دوباره خطاب میکند برای اینهایی که نمیفهمن، کم میفهمن، اینا بپرسن درباره اینا که فهمشون بیاد که اینا انبیا هستن. اینجا هم بازم همون قضیه تقلید است که ما قبلا ذکر کرده بودیم، فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. آنهایی که نمیدانن اونها باید بپرسن تا بفهمن که حقیقت شریعت را و دین را و اون مسائلی که پیچیده است که نمیدانن. و اون انبیایی که خداوند متعال اینجا ذکر کرده، اون زکریا علیه السلام، یحیی علیه السلام و عیسی علیه السلام، موسی علیه السلام، هارون علیه السلام، ابراهیم علیه السلام و لوط علیه السلام، اسحاق علیه السلام، یعقوب علیه السلام و همچنان نوح علیه السلام، داوود علیه السلام، سلیمان علیه السلام، ایوب علیه السلام، اسماعیل علیه السلام، ادریس علیه السلام و ذوالکفل و یونس علیه السلام است. 17 تا انبیا رو خدا اینجا ذکر کرده. بعد از این زوال دنیا رو خداوند متعال در قرآن اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون لاهیة قلوبهم. انسان‌ها در لهو و لعب هستند، در فساد هستند، در بی انتباهی هستند و خیلی نزدیک شده اون روزی که بر سر اینا بیاد و اینا در غفلت هستند و در اعراض هستند. عادات کثیف مشرکین را و حماقت ها این را خداوند متعال اینجا بیان کرده که همیشه اینا چیزای چرندی میگفتن و قرآن را مسخره میکردن، میگفتن که این جادو هست و یا سحر است و یا شعر است و یا خواب است، گاهی میگفتن این خیال است، گاهی میگفتن این افترا است و گاهی میگفتن این وسوسه است یا خود ساخته پیغمبر است. و در حالی که اینا کتاب میخواندن و میفهمیدن، اما خداوند متعال اینا را کر و کور کرده بود بر این حقیقت و رد خدایان متعدد را خداوند متعال اینجا ذکر کرده. لو کان فیهما آلهة الا الله لفسدتا. اگر اینجا خداها 2 تا بودن، زمین و آسمان را فساد میگیره، هیچ وقت این امکان نداره. نهایت هر انسان رو اینجا بیان کرده که کل نفس ذائقة الموت و نبلوکم بالشر والخیر فتنه و الینا ترجعون. تمام انسان ها نفس هایشون، جان هایشون موت را میچشن و از دنیا میروند و خیر و شر اینا امتحان است برای انسان. و این ذکر وقوع موت اینجا شده. این نیست که خود مثلا درباره رسول اکرم صلی الله علیه و سلم الانبیاء و احیاء فی قبورهم، این نیست که این انبیا مثلا در قبرهایشون مرده هستند. ما این اعتقاد رو نداریم و اعتقاد اهل سنت و الجماعت این است که در قرآن و حدیث موت رسول اکرم صلی الله علیه و اینجا ثابت نشده، اما در خطبه صدیق اکبر در صحیح بخاری اون خطبه‌ای که خان درون ثابت شده، اینجا وقوع موت ذکر نشده، خبر وقوع موت است و حیات فی القبر با دلایل ثابت است. این آیه را دلیل میگیرن مثلا اونهایی که نمیفهمن. و همچنان خداوند متعال اینجا و نضع الموازین القسط لیوم القیامة فلا تظلم نفس شیئا، از اون عدل و قسطی که روز قیامت، اون ترازویی که گذاشته میشه، از اون صحبت میشه. و بعد از اون خداوند متعال ذکر ابراهیم علیه السلام را ولقد آتینا ابراهیم رشده و کنا به عالمین. ابراهیم علیه السلام به جای رسید که توانست اون پدرش که بت‌ها رو درست میکرد و به این میداد که در بازار بفروش. بعد این کی میخرد اون چیزی را که نه نفع میرساند و نه ضرر میرساند. در طفولیت انبیا یک معصومیتی دارند که خداوند متعال در قلوب اونها القا میکند. و در همین جشنهای ما که برای 13 بدر و 14 بتو میگن، اینا رفتن برای جشن خودشون و تا بر میگشتن دیگه ابراهیم علیه السلام رفت به جای این بت‌ها
در همین روز 13 بدر رفت و اونجا از بت‌ها پرسید و باش صحبت کرد. اونا که جواب نمیدادن، زدن همه رو شکست و بر بت بزرگ اون مثلا تبر رو گذاشت بر گردنش. و بعد اونا وقتی آمدن و دیدن این حالت و وضعیت را دیدن که همه بت‌ها شکستن، قالوا انت فعلت هذا بآلهتنا یا ابراهیم؟ قال فاسألوهم، شما ادنا بپرسید، من که این کار نکردم. بل فعله کبیرهم ان كانوا ينطقون. اونا که وقتی با خود فکر کردن که ها، فرجعوا الى انفسهم فقالوا انكم انتم الظالمون. اونا فهمیدن که اینا که جواب نمیدن، اینا نفع و ضرر نمیرسانن. دیگه ابراهیم علیه السلام اون شانس دعوت خود رو دید، فورا شروع کرده فتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. شما عبادت این چیزا رو میکنید که نفع و فایده میرساند. به وجد آمدن قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم ان كنتم فاعلین. و ابراهیم علیه السلام را گرفتن و همچنان در آتش انداختن و آتش قصهش در تفصیلا ذکر شده. یا نار کونی بردا و سلاما علی ابراهیم. طرفای عرفه و شانگله در ترکیه رفته بودیم، اون مناطق رو دیدیم، جاها رو خداوند متعال نصیب کرد، دیدیم اونجا رو. ابراهیم علیه السلام از اونجا هجرت کرد، به طرف مصر رفت و از مصر بعد به طرف مکه مکرمه رفت و این هجرت کرد و تا قصهش دوام دارد در قرآن در جاهای دیگر. بعد از این خداوند متعال قصه داوود علیه السلام را ذکر می کند که 2 نفر زمیندار، یکی گوسفنددار، یکی هم که راعی بوده گله داشت و یکی هم زمین داشت. گوسفندای اون آمد از زمین این علف را خورد، رفتن شکایت را بردن پیش داوود علیه السلام. داوود علیه السلام وقتی این قضیه را دید، اون گفت که قیمت علفا چقدر میشه؟ گفت به اندازه گوسفندا، که اندازه گرفتن، گفت گوسفندا رو بدین برای این. رفتن پیش سلیمان علیه السلام. سلیمان علیه السلام براش گفت که نه، اینطوری نمیشه، شما زمین رو بگیرید، شما که گوسفند داشتید زمین رو بگیرید چون علفای اونا رو خوردید، و شما گوسفندا رو بگیرید، 1 سال شما شیرین را بخورید و اونم زمین را فصل بکنه. در وقت فصل بالا شد بعد دیگه اون زمینش را بگیرد و این گوسفندا رو بگیرد. این اجتهاد بوده، اجتهادی که سلیمان علیه السلام و داوود علیه السلام کرد. البته سلیمان علیه السلام احق‌تر بود در اجتهاد خود و صحبت درستری کرد و اما هر دو تا اجر گرفتن. همچنان ما هم مجتهدین اگر بر یک مسئله اگر فیصله میکنن، اون مسئله مثلا اجتهادی باشد، اختلاف داشته باشد، اونها اجر میگیرن بر این و مجتهد هم ماجور است، همچنان که انبیا ماجور بودن. و ذکر دعای ایوب علیه السلام اینجا اومده، اذ ناداه ربه، وقتی که برای خدای خود صدا کرد که انی مسنی الضر. جای ایوب علیه السلام را ما اونجا دیدیم و دعا کرد و خداوند متعال اون را از اون جا شفا داد و آب را اونجا بیرون کرد. ذکر قوم یونس اینجا اومده و بلعیدن ماهی و دعای وی برای خداوند متعال در شکم ماهی، لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. این دعاهایی هستند که انسان همیشه میخواند خدا از شر و از مشکلات و از گناهان را در حفاظت خود نگاه میدارد. ذکر یاجوج و ماجوج اینجا شده که در قرب قیامت میان و هر چیز را میخورند و همچنان قیامت ذکر شده و طلب مدد از الله اینجا ذکر شده. و ما ارسلناک الا رحمة للعالمین، وجود رحمت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم برای تمام عالمین، ماهیات و نباتات و مخلوقات و جمادات و برای همه خداوند متعال رحمت فرستاده بود. بعد از این خداوند متعال ذکر سوره حج را اینجا سوره حج شروع می شود و الله جل شانه در ابتدای سوره حج خداوند متعال اینجا یاد می کند برای انسان ها، یا ایها الناس اتقوا ربکم ان زلزله الساعه شیء عظیم. از آخرت بترسید، از زلزله، از وحشت وقوع آخرت شما بترسید. یا ایها الناس ان کنتم فی ریب، شما در شک هستید، در گمان هستید، من البعث، در بعثت و در همون مشرکینی که اینا افترا میکردن و دروغ میگفتن و از بعثت انکار میکردن، خدا اون را ذکر میکند و بعد تعمیر بیت الله را به دست ابراهیم علیه السلام اینجا ذکر میکند. و بوأنا لابراهیم مکان البیت، حکم شد که خانه درست کن و صدا کن برای انسانها، و اذن فی الناس بالحج یاتوک رجالا وعلى كل ضامر یاتین من كل فج عمیق. از هر طرف انسانها به سوی تو میآید. ایام قربانی رو اینجا خداوند متعال ذکر کرده که 10 و 11 و 12 ایام قربانی هستند. ذکر تعظیم شعائر الله شده. ذلك ومن يعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب. این از تقوای قلب است که انسان شعائر الله رو تعظیم میکند. مثلا کعبه هست و قربانی هست و تمام اینا شعائر الله هستند. اذن قتال اومد به خاطر اینکه بر سر اینا ظلم شده بود. اذن للذین یقاتلون بانهم ظلموا. اولین معرکه مسلمان ها بدر بود که خداوند متعال برای اینا اذن کرد و اینا آماده شدن. و اگر این کارام نمی شدن، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع و بیع و صلوات و مساجد يذكر فی اسم الله کثیرا، اگر این کار نشود، همه
چیزا به هم میریزن و خراب میشن و ظالمان ظلم خود باز نمیآیند. و بعد از این خداوند متعال تمکین در زمین را بیان میکند. الذین مکناهم فی الارض، آنهایی که در راه الله قربانی میکنند خداوند متعال آنها را یعنی تمکین فی الارض نصیب میکند. و کارشان چی هستند؟ اونا کارشون این است که اقاموا الصلاة، 4 تا عمل رو میکنند، و آتوا الزکاة و امروا بالمعروف و نهوا عن المنکر، و اونها نماز رو برپا میدارند، زکات رو میدهند، امر بالمعروف و نهی عن المنکر رو میکنند. و بعد خداوند متعال اینجا عجز معبودان باطل را خداوند متعال ذکر میکند. یا ایها الناس، ای بنده های من، ضرب مثلا فاستمعوا له، خوب گوش کنید. ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، همه اینها جمع بشن یک پشه رو اینا نمیتونن پیدا بکنن اگرچه همهشون جمع بشن و کمک هم دیگر بشن. خداوند متعال عجز این معبودان باطل رو اینا رو ذکر کرده. فضیلت امت محمد صلی الله علیه و سلم رو الله جل شانه ذکر میکند و بعد توصیه میکند برای اینها. یا ایها الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون وجاهدوا فی الله حق جهادی، در راه خدا جهاد بکنید، عمل خیر بکنید، رکوع بکنید، سجده بکنید. و همچنان خداوند متعال اینها رو یک امت خیر و فضیلت اینها رو ذکر کرده. یکون الرسول علیکم شهیدا، و همچنان رسولان وقتی گواهی میدن بر امت خود، امتی هاشون انکار میکنن که نه برای ما نیومده، و خداوند متعال این امت رو اونجا شهدا میکند. و تکونوا شهداء علی الناس، این فضیلت اون امت است که اونجا هم اینا گواهی میدهند، اظهار فضیلت است. ای امت رسول الله و ای انسان ها و ای بنده های خدا، فاقیموا الصلاة و آتوا الزکات، فاقیموا الصلاة و آتوا الزکات، نماز بخوانید و زکات بدید. و اعتصموا بالله، بر خدا توکل بکنید. نعم المولا هو مولاکم، اون مولای شماست، اون دوست شماست. نعم المولا و نعم النصیر، بهترین مولای شما و بهترین نصرت کننده شماست. خداوند متعال به ما توفیق عمل نصیب بکند و خدا ناصر و حافظ ما باشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.